سالهای 63 64 در دانشگاه ها بحث این که ما باید رشته هوافضا داشته باشیم مطرح شد. تلاش های بیوقفه و شبانه روزی متخصصان کشورمان در این سالها ادامه یافت و در تاریخ 14 بهمن 87 اولین ماهواره بر و ماهواره بومی ایران با نام ماهواره ملی امید به فضا پرتاب شد. ماهواره امید یک ماهواره تحقیقاتی پژوهشی بود که وزنش چیزی نزدیک به 27 کیلوگرم بود. همت و فکر ایرانی یک سال بعد دستاورد بزرگ دیگری را با نام اولین ماهواره سنجش از دور کشور رو به ارمغان آورد. این یک ماهواره‌ای که قادر خواهد بود تصاویری از زمین با قدرت تفکیک زیر 50 متر، زیر 40 متر رو داشته باشه. ماهواره ملی طلوع از نظر مشخصات فنی مشابه خارجی ندارد و کارکردهای نظیر نقشه برداری زمین در مقیاس بزرگ، بررسی علوم کشاورزی و جنگلی و ارزیابی بلایای طبیعی است. دستاورد بزرگ علمی ساخت ماهواره مصباح 2 است. در مدار 700 کیلومتری قرار میگیره و 53 دقیقه دسترسی به ایران داره. ماهواره نوید علم و صنعت، ماهواره‌ای که برای نخستین بار ساخت آن در یک محیط دانشگاهی صورت گرفته است. این ماهواره ماموریت عکسبرداری از سطح زمین با پریود حدود 98 دقیقه به دور زمین است که هر یک روز 14 بار به دور زمین خواهد چرخید. تلاش چندین سالی نخبگان کشورمان در ساخت این ماهواره نتیجه داد و در اواخر سال گذشته ماهواره نوید علم و صنعت با موفقیت به فضا پرتاب شد. ماهواره‌های یاد شده دارای ایستگاه زمینی مجزا هستند، ایستگاه‌هایی که از علم روز فضا بهره مندند. یک دقیقه دیگه الان باید کامن بدیم مشتبه 1006 1007 مهدی گرفت. مهمترین قسمت ماهواره‌های ساخته شده پرتاب آن از طریق ماهواره بر به فضاست، علمی که در دنیا در اختیار 8 کشور است. ایران بعد از ساخت ماهواره بر امید موفق به طراحی و ساخت ماهواره بر سیمرغ شد. اما در کنار این دستاوردهای فضایی آزمایشگاه شبیه‌سازی مجازی هم افتتاح شد. دیگر از موفقیت‌های دانشمندان کشورمان پرتاب کاوشگر 3 به فضا. کاوشگری که در موفقیتی بزرگ موجودات زنده رو با خود به فضا برد. که بزرگترین مرکز آزمایشگاهی سازه‌ها و سامانه‌های فضایی خاورمیانه هم به بهره برداری رسید، خود مؤید فکر ناب ایرانی در پت قله‌های دانش است. و آخرین موفقیت دانشمندان صنایع فضایی کشورمان، راه‌اندازی نخستین مرکز پردازش تصاویر ماهواره ایران است.